چند تا تست فیزیکی میخوام براتون بگم، برای خودتون تست کنید ببینید آثاری از سحر و جادو در شما حس میشه یا نه. اولی، محیطتون رو آروم کنید. محیطی که ساکت هست، آروم هست و تمیز. به سمت جنوب بشینید. یک آینه تمیز که بدون حرکت مقابل خودتون بگذارید. به این آینه 15 تا 20 ثانیه فقط به مردمک چشمتون نگاه کنید. بدون حرکت و پلک زدن. اطراف کم کم سفید و بعد هیچ میشه. میمونه 2 تا مردمک. اگر یک لحظه از طی این 15 تا 20-25 ثانیه یک چشم دیگه، یک قیافه ترسناک دیگه برای شما مشخص شد، یعنی اینکه تحت تاثیر غیر ارگانیک هستید. تست دوم این هست که هر کس در هر دینی، در هر ایدئولوژی که هست، تقدسات معنوی که به خدا و خدای واقعا متصل است، ذکری که داره رو بخونه از ته قلبش با ایمان، یواشاش احساس میکنه داره خفه میشه، احساس بغض بهش دست میده، احساس اذیت بهش دست میده، احساس میکنه که تنهاست و تحت فشاره. رو دیگه براتون بگم، رادی که شب خواب ناآرامی دارن و پناه بردن به قرص خواب و آرام بخش و چیزهای دیگه، بالا سرشون یک تکه آهن، یک سنجاق، این جدی حقیقی است، یک سنجاق به این پیرن کنار بالشتون بزنید. اگر شب راحت خوابیدید تا صبح، تو خونتون مهمون دارید. تست چهارمی، یه مقداری از موی سرتون رو بردارید وقتی که هیچ کس در منزل نیست، دم غروب، یعنی دیگه آفتاب داره به انتها نقطه میرسه و تاریکی داره شروع میشه. در کتاب‌های کهن نوشته زمانی که آفتاب غروب میکنه، لشکریان سیاهی با جنایات و وسوسه‌ها و شر و فساد از تمام غارها و مخفیگاه‌هاشون به پشتوانه تاریکی میان و سرازیر میشن بر شهر. آفتاب که انتها نقطش بود، شروع کنید مقداری از موتون رو بردارید. 2 تا تار مو هم باشه کافیه. هیچ کس نیست. آرام، تمیز، مرتب. اگر این 2 تار موتون رو در آتش بندازید، بوش بلند شه و به محض اون احساس کردید وسایل میفته، صدا میاد، چیز سیاهی رد میشه از جلو چشماتون، احتمال دارید اما غیر ارگانیک ها از نوع شرفش.